سریال بازی مرگ ساخت کشور کره جنوبی، سال ساخت 2023. برای اونایی که به نمرات سایت IMDb خیلی اهمیت میدن، نمره این سریال 8.5. البته دلیل انتخاب این سریال این نبوده که نمرش 8.5، چون خیلی به این نمرات اهمیتی نمیدیم. بیشتر موضوع و سوژه و جذابیت این سریال بود که باعث شد راجبش صحبت کنم. این سریال بر اساس یه وبتون ساخت کشور کره جنوبی ساخته شده. وبتون یه جور کمیک دیجیتاله. در حقیقت پدرجد این سریال یه وبتونه با همین موضوع. خلاصه یه خطی داستان. یه جوونی که 7 سال دنبال کار میگرده، ناامید میشه از کار و دست به خودکشی میزنه. حالا این انسان وقتی که جون خودش میگیره، روحش که وارد اون دنیا میشه، فرشته مرگ از دستش عصبانی میشه. دلیل عصبانیتش هم اینه: قبل از اینکه من به سراغ تو بیام، تو بودی که به سراغ من اومدی. در حقیقت تو منو مسخره کردی. حالا بابت این کاری که انجام دادی، یا به اصطلاح خودمون بابت این گناهی که مرتکب شدی، محکوم میشی به عذاب کشیدن. عذابت چیه؟ عذابت اینه که تو 12 بار زندگی میکنی و 12 بار مرگ رو تجربه میکنی و گریزی هم از این مرگ ها نداری. یعنی تو قالب 12 جسم متفاوت برمیگردی به کره زمین و دوباره زندگی میکنی و میمیری و دوباره برمیگردی اینجا. چرا باید این سریال رو دید؟ اولین دلیلی که داره: فیلمنامه این سریال به شدت غافلگیر کننده است. وقتی که زیاد فیلم دیده باشین، وقتی که زیاد سریال دیده باشین، یه سری از چیزا براتون کلیشه میشه. یعنی فیلمنامه یک فیلم، یک سریال رو میتونین پیش بینی کنین که چه اتفاقهایی در آینده تو اون سریال میافته. این سریال به شدت ضد کلیشه عمل میکنه، به شدت غافلگیر میکنه و این کارو خیلی هم خوب انجام میده. به نظر میاد این سریال به سفارش وزارت بهداشت کره جنوبی ساخته شده. انگار که مثلا اومدن گفتن که آقا آمار خودکشی تو کره جنوبی زیاده، بیایم یه سریال بسازیم که آمار خودکشی رو کاهش بدیم. این سریال به شدت دنبال اینه که کسی اقدام به خودکشی نکنه. یکی از دلایلی که این سریال تایم خیلی کوتاهی داره، تو 8 قسمت یک فصلش تموم میشه و تمدید هم نمیشه، فصلش همینه. یک فردی رو در نظر بگیرین که قصد خودکشی داره. این فرد زمانی رو صرف سریال دیدن نمیکنه که بگیم مثلا مثل سریالای 5 فصلی 6 فصلی بشینه هر فصل هر سال منتظر اومدن اون فصل سریالش باشه. تو یک فصل حرفشو میزنه و تموم میکنه میره. این سریال هدفش انگاری اینه که جلوی خودکشی رو بگیره و تا حدودی هم موفق میشه. البته خیلی عمیق نیست، اما دست رو نقطه هایی میذاره که میتونه تکان دهنده باشه واسه فردی که تمایل داره به خودکشی کردن. نکته بعدی که سریال داره اینه که هر لحظه مرگ همراه ماست. هر لحظه امکان داره ما بمیریم. این موضوع نیاز به یه مکاشفه خیلی عمیقی نداره، ولی یه جور یادآوری میکنه به ما این سریال که هر لحظه مرگ نزدیکتونه. نکته بعدی که سریال داره: ما فقط یک بار زندگی میکنیم. این فیلم خیلی فانتزیه. اومده گفته 12 بار من تو رو برمیگردونم به زمین و تو دوباره برمیگردی و میمیری. اما در حقیقت ما خودمون میدونیم و این سریال هم یادآوری میکنه که ما یک بار زندگی میکنیم و یک آن واحد وقتی که سپری میشه، هیچ نیرویی در دنیا، در طبیعت وجود نداره که بتونه اون لحظه رو برگردونه به عقب. پس تو اون لحظه اون تصمیمی که ما میگیریم مهمترین تصمیم زندگی ما میتونه باشه. حالا این تصمیم ادامه حیات یا خاتمه دادن به حیات اگه باشه، خب جبران ناپذیره، چون دیگه امکان نداره بازگشتی به زمین داشته باشین، بازگشتی به دنیای مادی داشته باشین. حالا این سریال داره یادآوری میکنه به شما فقط یک بار زندگی میکنین، پس به بهترین حالت ممکن زندگی کنین. وقتی که شما تصمیم به از بین بردن خودتون میگیرین، بعد از اینکه این اتفاق، این عمل رو انجام دادین، نیستین که ببینین چه بر سر اطرافیان شما میاد، چه غمی رو اونها متحمل میشن در نبود شما. یکی از کارهایی که فیلمنامه‌نویس خیلی دقیق انجام داده، این فرد در قالب یک مرد جوان دیگه به دنیا برمیگرده و عشق گذشته خودش رو پیدا میکنه و اون عشق گذشته خودش براش تعریف میکنه که بعد از اینکه اون اقدام به خودکشی کرده،
چه اتفاقی بر اون افتاده، چی بر اون گذشته. و همین موضوع توسط خودش هم تجربه میشه. در یک صحنه خیلی هوشمندانه سریال تصمیم میگیره که عشق گذشته این فرد رو از بین ببره یا وانمود کنه به از بین رفتن و عکس العمل خود این فرد رو ببینه و این رو خیلی خوب و هنرمندانه نشون داده کارگردان و فیلمنامه‌نویس. در یکی از هوشمندانه ترین رجعت هایی که به کره زمین میکنه برمیگرده به زندگی، اینه که یک عشق دیگه ای رو تجربه میکنه و تازه میفهمه که عشقی که داشت چقدر عشق زلال و پاکی بود و عشق خیانتکاری نبود. هی درس میگیره این جوان توی بازگشت هایی که به دنیا داره و تازه میفهمی که مادرش چقدر بهش علاقه داشته و میفهمی که چه ضربه ای زده به مادرش وقتی که خودش رو نابود کرده. توی یکی از کوتاه‌ترین رجعت هایی که توی این 12 بار به زندگی تجربه میکنه، تو جایگاهی فرو میره که خودش آرزو داشت اونجا باشه و وقتی که توی اون جایگاه فرو میره تازه میفهمه چقدر ناراحت کننده بوده اون جایگاه. دلش میخواسته کارمند باشه و حالا در قالب یک کارمند میره که تازه به بنبست روحی روانی رسیده اون کارمند. یعنی چیزی رو آرزو میکرد که نه تنها به صلاحش نبود بلکه احساس لذتی هم از زندگی تو اون جایگاه نداشت. کارگردان و فیلمنامه‌نویس خیلی هوشمندانه جهنمی رو به تصویر نمیکشن. در صحنه‌ای که جوان که خودکشی کرده توسط فرشته مرگ برده میشه تا جهنم بهش نشون داده بشه، توی اون صحنه ما عکس العمل جوان نسبت به دیدن جهنم رو میبینیم و این نشون میده که جهنم هر کسی میتونه متفاوت باشه و اگه قرار بود تصویری از جهنم ارائه بده با دیدن اون تصویر هر کدوم از ما میگفتیم ای جهنم اینه، چقدر مسخره. ولی الان با دیدن تصویر چهره این فرد توی ذهن خودمون جهنمی رو میسازیم که ما خودمون ذهنمون واسمون جهنمه. در انتها پیشنهاد میکنم که همه این سریال رو ببینید. ارزش یک بار دیدن رو داره، سرگرم کنندگی فوق‌العاده‌ای داره، فیلمنامه فوق‌العاده‌ای داره و اینکه وقتی که سریال تموم میشه احساس نمی‌کنین که وقت کشی کردین. به مخاطب خودش احترام میذاره، جلوه‌های ویژه‌ای خیلی خوبی نداره چون هزینه بودجه ساخت یک سریال رو داشته، اونم سریال کره‌ای. پیشنهاد میکنم مشاوره ها، روانشناس ها که میخوان کمک کنن به بیماران خودشون این سریال رو ببینن، چیزهایی براشون داره که میتونن انتقال بدن به بیماران خودشون. اگه هر از گاهی فکر خودکشی به سرتون میزنه، دیدن این سریال بد نیست، کمک میکنه به شما و اینکه یک بار فقط زندگی میکنیم، از زندگی لذت ببریم.